جنگ افغانستان و درگیری های عراق و سوریه و یمن و صومال و پاکستان است. چیزی که الان صهیونیست‌ها دارن دنبال میکنن عنوانش اینه: مرزهای خونین خاورمیانه. مرزهای خونین، همه مرزبندی های جدید بر اساس خونریزی است و اونم خون مسلمانه، مگر اینکه بر دین خدا استقامت بکنه. راهی دیگه نیست. پس ایمان وجود داره و در آخر زمان واقعا مؤمن شدن خیلی توفیقه.